بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردای عزیز، امروز ما شما یک درس جدید میخوانیم، تبدیل کسر عام به عدد مختلط یا مخلوط. چه قسم کسر عام داریم؟ مثالش میه بر ما 19 بر 6. این کسر عام است، میگه با کسر مختلط تبدیلش کو. ما دو طریق میتونیم اختصارش هم کنیم، بگوییم 1 6 6 3 6 18. چند 6 18 شد؟ 3 6. خیلی چند شد؟ 3 3 3 چند شد؟ 3 3 1 بر 6. میگیم 3 6 18 18 و 1 19 19 بر 6. سعی کنه جواب میده. اگر ما بگوییم 25 بر 4، در نتیجه میگیم که اگر بگوییم 1 4 4 6 4 24، میگیم 6 3 1 بر 4. میگیم 6 4 24 24 1 25 بر 4. پس دوباره خودش بر ما داد. اگر باشه دیگه سوال ما 41 بر 7، در نتیجه میگیم 41 بر 7، میگیم 1 7 7 5 7 35. اگر 6 بدیم زیاد میشه، میگیم 1 7 7 5. خیلی چند شد؟ 5 3 7 بر 6. 5 7 35 35 و 6 41. اینمی طریقه است. این یک درس کوتاه بود، میشه کدام وقت اما تو درس ها پیش بین و این طریقه را یاد بگیرین، خوبتر است. این طریقه است که کمک در سوالات ما کار کردیم، انشالله که در درس های قبلی هم کار کرده بودیم، خب یک مرور کردیم که درس ها مانده بود از پیش من. در جمع کسر عام یک چیز پیدا میکنیم به نام مخرج مشترک. امروز یک کمک در این بارم یک کمک براتان معلومات میتم. اگر باشه 3 بر 6 جمع 2 بر 3، مخرج مشترک شانه ما چه قسم گفته بودیم، دو حالت هم گفته بودیم. خب بازم یک مرور میکنیم که به خاطر که باز ما به خیر خوبی درس نو میتیم. گفته بودیم چه قسم مخرج مشترک شانه چی میگیم؟ میگیم قابلیت های تقسیم میبینیم کردوش بالای کدام عدد پورا قابل تقسیم است. ما میتونستیم که مخرج ها را با هم ضرب کنیم، دیجا نشته کنیم، یا ببینیم که کدام عددش بزرگتر است که بالای کل اعداد کسر تقسیم شود. حالا میبینیم که یا 6 است یا 3. 6 بالای 3 تقسیم میشه، خیلی مخرج مشترک شان